بازم دلالشی جانت جورا چیز آورده؟ ولی گول آوردم، اگربتی آوردم، شم همین چیز داره. خب بسیار خوب بسیار خوب. جور باش. شما بخیر مخواهم نقده تا بالا. ولی نه دیگه. خب گشته است خمینی طرف. خیر باش جور باش انشالله. Assalamu alaikum everyone, welcome to Voice of Hazara News. Please subscribe Voice of Hazara News and press the bell icon, turn on the notifications so that you will receive videos and updates from Voice of Hazara News. سلام. خوب هستی برار؟ جانجوار بخیری. شکر زنده باش. انشالله مایا بخیری علی. کوکای تو اسپانج دود نه؟ بسیار خوب بسیار خوب. چطوره کار چطوره؟ خوب بسیار خوب. دوستان ما اینجا پیش یک برار دیگه ما اومدیم ماشاءالله اینا ترماس مرماس هم تیاره صبح بخیری ده دیگه پیش تیاری گرفته مکمل. خوب هستی برار؟ جانزور بخیری؟ کی بور شده امشب بخیر؟ امشب ساعت 11 بود. بسیار خوب بسیار بهترین گل آورده خوب دکوریشن هم کرده ماشاءالله. اگربتی هم آورده؟ بسیار خوب خالص گل آورده دیگه. بسیار خوب دوستان ما موجود هستیم در چوک هزاره قبرستان هزاره تاون امام خویی و این شما میگنین که جوانا لیری آورده و بله لیری کسته گل و غیر است. شما میتونین که مورز بله وایس آف هزاره نیوز یوتیوب بیننده باشین و چینل رو سابسکرایب کنین تا که برنامه از ما شما دیده بتونین و جوانا که اینجا گل آورده منتظر مردم است که سرسوبای است این طرف قبرستانی و گل و غیره بخره برای اهل قبور برای اموات خو دیگه انشالله قد از ما باشین تا آخر را. وقتشم خوش خداحافظ یالی. لالی رضا چر مسخندین علی کی بور شده امشب؟ مادر گلاب. چقدر سودا ده؟ آفری بچاره صرف گل آورده؟ آفر چنده میدی؟ 3800 روپیه. بسیار خوب جور باش. السلام علیکم دوستان ما رسیدیم در پیش منباره از منباره تیر شده نور ویلفیر سوسایتی ایدر برای تمامی از شما دوستان مبارکباد مگه و پوسترش شما روی در روی میگرنین که نور ویلفیر سوسایتی یک اداره است که مابین معاشره هزاره بخش امبولانس و خون و غیره برای مردم در بخش خدمت منه دیگه خودوان شما میگرنین روی در روی فدرات عطیات و خیرات خود شما میتونین که برای نور ویلفیر سوسایتی جمع کنین تا که نور ویلفیر سوسایتی در بهترین انداز از اینکه در خوبتر برای قوم خدمت که در بیتنه. انشالله موریم سون طرف کمپ شی بس انشالله نشان میدیم که امشب چیز برنامه داره و انشالله مورا بیننده باشین از بله وایس آف هزاره نیوز یوتیوب حتما سابسکرایب کنین و زیاد شم نره که بچن زنگوله را لغا کنین برای دوستا موتر که خودوانشون میگرنین روی در روی نور امبولانس سرویسیس اینجا موجود است و خود چیرمن نور ویلفیر سوسایتی سر غلام عباس صاحب و عارف حسین هم در اینجا موجود است که ضبط گل شه امونه مابین پالستگاه. سلام علیکم سر. و علیکم السلام. سر جی خوب هستین بخیرین جاشم جوره؟ شکر باز خدا. سر از طرف نور ویلفیر سوسایتی چیز پروگرام سرشته کردین برای امروز
اولی روز عید است که مردم سن طرف سرخواگام آیا برای اول هاوید بلکه سولید کلیستایی است پروگرام و موینی دیدن سر سبیل برای گل والا ایسا گل است برای فیملی شهدا و برای عام پبلیک تیمای برای قبول برای زیارات قبول و مردای کو برای زنای بسیار خوب سر در مریم آدم امی پروگرام شما سر اشتراک کردین یا نه صرف در بین بروری است؟ البته سینمی پروگرام دا علمدار روड هم قبرستانی که است دا منجی سینمی پروگرام کنید. بسیار خوب جور باشین سر تشکر. زنده باشی دوستا صرف نور ویلفیر سوسایتی موتر که پوست داده بودک امشا و بله سوشل میڈیا پیج خو که گل برای اموات که 1058 دفن است 10,000 قبرستان اینجا فری است بالکل. دوستا میتونن که باین از اینجا فری گل ببرن برای اموات خو و اینجا شما روی دروی میگرن که نور امبولانس سرویس هم کسته موجود است و همین برنامه را کسته از طرف نور ویلفیر سوسایتی در علمدار روड هم گرفته شده. شما میتونین که خود نور ویلفیر سوسایتی همکاری کنین تاکه نور ویلفیر سوسایتی اداره خود بهترین طریقه و بهترین انداز پیش برده بتونه و خدمات خود برای قومه همیشه پیش کنه. فدای سجایای زهرایی تو نداری به کویت ز من بی نباتر ندیدم کلیمی متای تو ندیدم نگاری به हमारे रोज़ा व फितरात वादियात फराद कैंपी सईद शुहदा वेलफेयर सोसाइटी जमा किन ताकीद मुस्तकीन रसानदा शवत जज़ाकल्लाह مادر شما زید کنید. از تمامی برادران و مادران و خواهران گزارش است که نزورات کفاره روزه و فطرات و عطیات فراد کمپی سعید شهدا ویلفیر سوسایتی جمع کن تاکید مستحقین رسانده شود جزاک الله رسانده شود جزاک الله. از تمامی برادران و مادران و خواهران گزارش است که نزورات کفاره روزه و فطرات و عطیات خورد کمپ سعید شهدا ویلفیر سوسایتی جمع کن تاکید مستحقین رسانده شود جزاک الله. از تمامی برادران و مادران و خواهران گزارش است جزاک الله. از تمامی برادران و مادران و خواهران گزارش است که نزورات کفاره رسانده شود جزاک الله. داده از این طرف برن مادر از این طرف. جمعه جان ده اینجا آقا میدیم مردم را او میگه دولی نمیده عجب مردم داره دوستا اینا اولادای امزو مادر است که خودگون شکشن 3 سال پیش فوت کرده بودک دیگه اولادایش پیش از کجا برار شسته براردنیش میشه و سرپرستی زنار مونه و دوی دیگه که این ششته اینا کسته دماغی حالت چم صحیح نیست. شما اگر خواستین کمک کنین قد از شما میتونید روی چینل از ما رابطه کنین.